در این برنامه هیئت بلندپایه طالبان بر سفره میزبانی تهران، طالبان و ایرانیان از یک دیگر چی میخواهند؟ طالبان و تک ایران تا پدی نسبتی چی امسایه ملکونه لکه ایران و پاکستان و چین و روسیه چی طالبان بار بار دوگو تبلاره دا مثبت رول هم لوبولی سي د سړي په باب باندې منفي هم نو طالبان به کوشش دا کوي چې په افغانستان کې دغه همسایه ملکونه مثبت رول ولوبوي. در بیشتر از دو ماه گذشته این دومین بار است که یک هیئت بلندپایه طالبان به ایران میرفد. حکومت افغانستان درباره این سفر واکنش نشان نداده است. به نام خدا و شب شما بخیر. یک هیئت دفتر طالبان در قطر بر رهبری ملا عبدالغنی برادر به تهران رفته است و با وزیر خارجه ایران نیز دیداری داشته است. سخنگوی دفتر طالبان در قطر میگوید که در این دیدار معاون گروه طالبان با وزیر خارجه ایران درباره روند صلح و مشکلات پناهجویان افغانستان در ایران گفتگو کرده است. در همین حال سفیر اتحادیه اروپا از طالبان می خواهد که گفتگوها را با حکومت افغانستان آغاز کنند. اما واقعیت پشت پرده این سفر چیست و نقش ایران در روند صلح افغانستان چگونه نقشی است؟ دکتر داود مرادیان رئیس مرکز مطالعات استراتژیک افغانستان و آقای هارون میر آگاه مسائل سیاسی برای بحث بیشتر با ما هستند. البته باید بگویم که آقای میر تا لحظات دیگر به بحث خواهند پیوست، ولی آقای مرادیان خیلی خوش آمدین به برنامه. تشکر. درست در اوضاعی که گفتگوهای مرده میان امریکا و طالبان دارن زنده میشن و انتظار میره که اثر گرفته شوند، این سفر به چی معناست؟ خب درود بر شما و بیننده های ارجمند شما. بن پیش از پاسخ به این سوال مشخص شما اجازه بده در مورد بعد حقوقی سفرهای طالب ها به کشورهای دیگر توضیح بدم. به عنوان یک دانشجو روابط بین الملل، ببینید روابط بین الملل مبتنی شده است بر روابط دولت ها با دولت ها و اصل این روابط یک هویت حقوقی دارد و عبارت است که دولت ها مستلزم هستند که حاکمیت ملی یکدیگر به رسمیت بشناسند و رعایت کنند و حق دخالت در امور داخلی یکدیگر حقوق بین الملل نداده است مگر در موارد بسیار بسیار استثنایی. و روابط بین الملل و سیستم مدرن دولت ملی محورها برای هر کشور یک دولت به رسمیت میشناسه و امکان ندارد که یک کشور باشد دو دولت باشد و کشورهای دیگه با دو دولت یا یک دولت یا شبه دولت رابطه داشته باشد. بنابراین تمام روابطی که کشورها با طالبها به عنوان یک جریان ضد دولتی دارن از دید حقوق بین الملل نقض ارزش ها و اصول روابط بین الملل می باشد. از جمله گفتگوها و صحبت هایی که آمریکایی ها با طالب ها دارند، این نقض صریح حقوق بین الملل می باشد و کار غیر حقوقی می باشد. خب بنابراین پذیرایی از یک مقام ارشد ضد دولتی در تهران، در مسکو، در هر جای دیگه این نقض حاکمیت ملی افغانستان هست و از لازم حقوق بین الملل مشکلات جدی درست دارد. بر بنیاد این تعریف شما این نقض حاکمیت ملی افغانستان بار بار داره تکرار میشه. وقتی که طالب به تاشکند میره و فرش سرخ زیر پای طالبان انداخته میشه و چپن بر شانه ملا برادر و به اندونزیا رفتن، به چین رفتن، حالا بر در ایران کی داره این نقص میکنه این حاکمیتی ملی افغانستان را؟ کشورهای که از این هیئت ها میزبانی میکنن، این هیئت ها میزبانی میکنن و توجیه اینا همی از دوست مقام از مقامات جمهوری اسلامی ایران پرسیدم که این چی معنی میده. میگویند گفتن که آمریکایی های کار انجام میدن. خب من گفتم که آمریکایی ها اشتباه میکنن و قرار نیست که هر اشتباهی که آمریکایی انجام میدن شما انجام میدن. آمریکایی‌ها کارهای خوبی هم در افغانستان انجام میدن، چرا شما از کارهای خوب آمریکایی‌ها
تقلید میکنه که فقط از کارهای بد آمریکا تقلید میکنه. بنابراین متاسفانه همانطور که دو سه سال اخیر نشان داده شده است، پروسه صلح که به معنای نقض حاکمیت ملی افغانستان باشد ما رو به صلح نمیرساند. شاید نیت نیکی در بین کشورها باشد برای میزبانی، اما اون نیت نیک با سیاست‌های ضد صلح به چالش کشیده شده. درست. حالا با گفته شما چنین هم هست دیگه، وقتی مقام های ایران با مقام های طالبان درباره مشکلات مهاجرین افغانستان گپ میزنن، گویا با دو تا حکومت گپ میزنن. اگر مقام های رسمی افغانستان هم بر ایران برن چنین صحبت هایی خواهد بود. ولی جدا این مسائل حقوقی و اصول بین الملل، آقای مرادیان، پشت پرده این سفر چی میتونه باشه در چنین وضعیتی؟ خب ما نباید بگیم جدا از مسائل حقوقی، این نظام بین الملل مبتنی بر روابط دولت ها با دولت ها ایجاد شده است و اصل باید دولت با دولت باشد. اینکه طالب ها و ایرانی ها دنبال چی هستند؟ هیچ کدوم از اینها به دنبال صلح نیستند، صلح افغانستان. طالب ها میخواهند با رفتن به کشورهای چون تاشکند، روسیه، چین، اندونزیا، ایران یک پیام به آمریکایی ها بفرستند و اینکه بگویند که آمریکا اگر تو با ما کنار نیایید ما گزینه های دیگری داریم. ایرانی ها هدف از اینا، از میزبانی مذاکرات صلح، صلح افغانستان نیست. اونا هم میخوان با میزبانی از طالب ها یک پیام به آمریکایی ها برسنن که آمریکا اگر تو بر ما فشارها رو زیاد کنی ما میتوانیم یک بحران در افغانستان برای تو ایجاد کنیم. بنابراین هم ایرانی ها و هم طالب ها یک مخاطب دارن و آن مخاطب آمریکا است. و اینکه نمیخوان به بهانه صلح، بهانه گفتگوهای صلح، یک سلسله امتیازات از آمریکایی‌ها برای خود بگیرن. همه میدانن که به اصطلاح دی ان ای و طالب و جمهوری اسلامی ایران با هم جور در نمی آید و یک نمایش بسیار خنده‌آوری هست که ایرانی‌ها میخواهند طالب با طالب‌ها صلح کنند و یا یک ایرانی‌ها بخواهند با استفاده از طالب‌ها در افغانستان نقش مثبت بازی کنه. آقای مرادیان، بنابر این یک خالیگاهی به میان آمده، این خالیگاه فکر میکنین که به اثر ضعف کدام طرف در وسط است؟ حکومت افغانستان، واشنگتن یا هم طرف طالب یا کشورهای منطقه؟ خب ببینید، از لحاظ حقوقی کشورهای همسایه و دیگر کشورها و حتی ایالات متحده آمریکا اینا هیچگاه نمیتونن توجیه کنن، چون در افغانستان یک حکومت ضعیف است، یک حکومت پر از مشکلات هست. بنابراین ما از این حکومت، از این دولت عبور کنیم. ضعف حکومت ها، فساد حکومت ها نفی هویت حقوقی از اونها نمی باشد. اما واقعیت این هست که ما هم بخصوص حکومت افغانستان هم در ایجاد چنین شرایطی نقش جدی داشتن و متاسفانه کابل هم کار خانگی خود رو درست انجام نداده است. سپاسگزار. آقای میر، شما هم خوش آمدین به برنامه. پیامی که این سفر طالبا به ایران داره یا برعکس پیامی که دیدار ایران با طالبا داره چی میتونه باشه از دید شما؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بار سلام با دکتر صاحب مرادیان و بینندگان محترم طلوع نیوز به شما. البته با تایید گپای دکتر صاحب مرادیان، بدون شک قضیه افغانستان از آغاز یک قضیه منطقوی بوده. کشورهای منطقه مانند ایران و پاکستان در 4 دهه گذشته به شکل مستقیم در قضایای افغانستان دخیل بودند و طالبان از مدت زمانی به این طرف رابطه را نه تنها با ایران بلکه حتی با روسیه و در این اواخر با کشورهای دیگه منطقه منا سفر کردند، ملاقاتهایی داشتند. خب بدون شک که قسمی که آقای مرادیان گفت، وقتی که ما میریم به طرف موضوع مصالحه، هر یک از این کشورها میخواهند که امتیازاتی را به دست بیارن و اینا تاثیرات دارن بالای طالبا و ما شما میدانیم که یک مقدار نه از نگاه مادی بلکه از حتی از نگاه سلاح و اسلحه هم ایرانیا کمک کردن، حتی در بعضی از عملیات هایی که تروریستی در افغانستان ایجاد میشه دست ایران دخیل است. بنابراین اینا میخواین امتیاز بگیرن و چیزی بسیار زیاد عمده و مهم است که همه در افغانستان واقف هستن از این. در پلان افت فقره رئیس جمهور افغانستان هم یک از مادهای اصلی و اساسیشی است که باید ما در منطقه گفتگو کنیم، یک اجماع منطقوی را دوباره باید به دست بریم. در عدم ایجاد یک اجماع منطقوی که کشورهای منطقه
اینا به یک تفاهم برسن سر موضوع افغانستان، رسیدن به صلح ناممکن است. و مثال از این ما شما میبینیم که ایرانی ها تفاوتی که میگیریم آقای میر دوباره من میرم میگم تفاوتی که بار با ایرانی ها است که در گذشته هر باری که ایرانی ها با طالبان ملاقات میکردن قبل از او با حکومت افغانستان در تماس بودن. در تماس بودن. میان برنامه کن. باز هم خوش آمدید آقای میر. آیا این دیدارها و داد و ستد میان طالب و ایران مهر تایید میگذاره بر آن اتهاماتی که بر ایران وارد است؟ تماس هایی که از پیش ایران تایید کرده بود تماس، ولی رابطه را خوب رد کرده هرچند بار بار. ببینید، ما مخالف از این که کشورهای منطقه با طالب تماس داشته باشند هیچ کس مخالفت ندارد، چون کشورهای منطقه میتونن که هم یک رول سازنده و مثبت داشته باشند هم یک رول منفی. حال مهم است که نیتی ای دیدار چی بوده. اگر واقعا برای ایجاد اعتماد بین حکومت افغانستان و طالبان و به خاطر تقویت روند مصالحه باشه، بدون شک که همگی از او استقبال میکنن. اگر نیت از ای بوده باشه که نه، باید حکومت افغانستان تضعیف شود و پروسه صلح، ایرانی ها خودشان یک سلسله امتیازات اونا خواسته باشن که امتیازات را به دست بیارن، بدون شک که ما شما را به او چیزی که خواست مردم افغانستان است که یک سال پایدار، دوامدار و یک سال عادلانه باشه، ما به او رسیدن نمیتونیم، چون هر کشوری که بخواد که یک جناره در افغانستان چی از نگاه مالی و تسلیحاتی کمک بکنه، بدون شک که مانع صلح در افغانستان خواهد بود. ولی به باور آقای دکتر مرادیان، میدان دادن به چنین شکلی به طالبان هم مانند تقریبا یک حکومت سایه و حکومت موازی مشکل ساز هم میتونه باشه. بدون شک، من به خاطر قبلا گفتم که در گذشته ایرانی‌ها که با طالبان ملاقات میکردن، اول میآمدن حکومت افغانستان در جریان قرار میدادن و بعد ملاقات میکردن. این بار اول است که بدون از اینکه با حکومت افغانستان این موضوع را مطرح بکنن، اونا با طالبان ملاقات کردن که این خلاف خواست حکومت افغانستان است. حکومت افغانستان و مردم افغانستان، چون این موضوع حکومت نیست، موضوع منافع ملی کشور است، خواست مردم همی است که این کشورها ما را کمک بکنن که به صلح برسیم. و یگانه راهی که نام میتونن کمک بکنن این است که نام از ابزار فشار بالای طالب استفاده بکنن تا آنها را قناعت بدن که بهترین راه حل برای آینده همه، نه تنها کشور ما و شما و مردم ما و شما، بلکه منطقه همی است که ما از طریق گفتمان سیاسی به یک راه حل سیاسی نائل شویم. اما ای اگر نیت از آنها بوده باشه که در مخفی یا در خفا با طالبا یک سلسله توافقات داشته باشند و این توافقات مانع صلح در افغانستان شود، بدون شک که تداوم جنگ را در افغانستان گارانتی میکنه. سپاسگزار آقای مرادیان. شما چندی پیش اظهارات معاون وزارت خارجه آمریکا را در مورد چین شنیدین که گفت چین گام‌های مثبتی بر نداشته در روند صلح افغانستان. حال باورهایی است که در برخی موارد یا شاید در بیشتر موارد آمریکا به عقب رانده کشورهای منطقه و شاید هم جهان را و دور نگه داشته از پروسه صلح افغانستان. آیا این وضعیت پراگندگی را در منطقه و جهان بیشتر نخواهد ساخت؟ فکر می‌کنید؟ نه، این گونه نبوده است. ببینید، در 18 سال اخیر هزینه اصلی جنگ افغانستان، اول مردم افغانستان نیروهای امنیتی ما پرداختن و پس از او ایالات متحده آمریکا، و بیشتر نفع از این در بدری ما و هزینه های سنگین آمریکا کشورهای منطقه بردن، از جمله چین، پاکستان، کشورهای دیگر. بنابراین انتقادی که معاون وزارت خارجه آمریکا داشت نسبت به چین یک انتقاد به جای بوده است. در 18 سال اخیر از یک طرف چین تماشاچی جنگ افغانستان بوده است و از طرف دیگر یکی از حامیهای اصلی سیاست های توسعه پرورانه پاکستان چین بوده است. درست است که چینایی ها با یک دیپلماسی لبخند و دادن هدیه و دعوت افغان ها به بیجینگ و توزیع رشوت به این و آن میخوان جبران کنن که دیگر سیاست های غلط خودم، و واقعیتی هست که چین متاسفانه در 18 سال اخیر بخش از مشکل افغانستان بوده است. بنابراین ثبات افغانستان ایجاب میکند که همه دست به دست هم بدهیم، افغان ها، کشورهای منطقه و ایالات متحده آمریکا، به خاطر که معضل افغانستان یک معضل مشترک است و هیچ کس به تنهایی نمیتواند این معضل را حل کند. خلیلزاد یک بخش کلان ماموریتش سفر به کشورهای منطقه جهان بود، چین.
بلژیم، حتی مقام های روس، چرا ما یک اجماع منطقه‌ای و جهانی را هنوز نداریم آقای مرادیان؟ کجای کار میلنگه براستی؟ خب این هم کلمه اجماع یک کلمه واژه‌ای هست که حداقل در روابط بین الملل، روابط دولت ها ما چیزی به اسم اجماع کمتر ما اطلاع دارم، چون همه به دنبال منافع خود می باشند و منافع کشور را اگر ایجاب کند با یکدیگر همکاری میکنن. نمونه خوب از این است که مثلا در قضیه تحریم ایران، چین و آمریکا با یکدیگر همکاری میکنن، چون در اونجا منافع دو کشور در تحریم ایران وجود داره. بنابراین سوالی که ما باید بپرسیم این هست که یک شرایطی باید ایجاد شود که کشورها نفع خود خور در یک افغانستان با ثبات ببینن، نه در یک افغانستان بی ثبات. متاسفانه تا حالا بیشتر کشورهای منطقه نفع خود خود در بی ثباتی مدیریت شده در افغانستان میبینن و نفع خود خود در یک افغانستان با ثبات نمیبینن. بنابراین تلاش ما این باید باشد که به جای جستجوی یک واژه مبهم اجماع، ما ببینیم که در کجا منافع مشترک وجود دارد و روی اون منافع کار کنیم تا یک چیز غیر ممکنه به اسم اجماع. چون بیشتر هیچ وقت هند و پاکستان در مورد مسئله افغانستان که هیچ در مورد هیچ مسئله اینا به یک اجماع نخواهند رسید و هیچ وقت روس‌ها با آمریکا اجازه نمیدن که در افغانستان موفق شود. بنابراین و یا که آمریکایی‌ها اجازه بدن بعد از 18 سال سرمایه گذاری و هزینه و قربانی مثلا نان درست کردن بیان چینایی‌ها یا ایرانی‌ها مفته صاحب شوند، ایرانی‌ها آمریکایی‌ها مور اجازه نخواهند داد. پس شاید بتانیم بگوییم که یک تقسیم منافع شود بر سر افغانستان میان کشورهای منطقه و جهان. اگر این گونه باشه بعد حکومت افغانستان دست به کار میشد در این همه مدت. دقیقاً همون هست که و ما چیزی که ما با آقای دکتر خلیل‌زاده هم گفتم که ای کاش به جای سفرهای منطقه‌ای اینا چند سفر به داخل ولایت افغانستان می‌داشت. بنابراین چون اصل گپ در اینجا هست. خود به خود کشورهای منطقه رام میشوند مطابق با شرایط داخلی. سردرگمی که فعلا در بیرون از افغانستان در مورد مسئله افغانستان وجود دارد به خاطر که کابل سردرگم است. کابل سردرگم است و این سردرگمی یک بهانه شده است برای کشورهای منطقه برای پیگیری سیاست‌های متناقض. بنابراین تاکید و تمهید هست که ما بعد کار خانگی خود خور درست انجام که تا اینجا متاسفانه درست انجام نشده. حال مقصر کی بوده باید ببینیم کی بوده. براستی آقای میر، گفتگوهای آمریکا و طالب انتظار میره سر گرفته شو. البته گفته میشه که غیر رسمی در دوحه جریان داره. فکر میکنین که بیان جامعه در آینده نزدیک به گفتگوهای یا مذاکرات مستقیم بین جمهوری اسلامی افغانستان و طالبا؟ خب مذاکرات آمریکا و طالبا به کلی مجزا است از پروسه صلح بین الافغانی. هر توافق را که طالبا با امریکایی ها برسند، تا زمانی که ما نتانیم در داخل افغانستان قسمی که آقای مرادیان گفت حداقل روی خطوط اساسی صلح توافق بکنیم، او تأثیرات سر ثبات در افغانستان به طویل مدت نخواهد داشت. منطقه چیزی که بسیار زیاد باییم است که قضیه افغانستان یا منزل افغانستان عباد مختلف داره که یکی از اون مذاکرات بین الافغانی است. اما چون ما از یک کشور هستیم که از طرف همسایه خود تهدید امنیتی میشیم، یعنی تهدید امنیتی به این مفهوم که پاکستانی ها عملا انداخت و سلاح ثقیل دارن، مخالفین مسلح را تمویل میکنن، ایرانی ها همچنان. تنها دو کشوری است که ما را تهدید امنیتی میکنه که از او ایران است و دیگه اش هم پاکستان. کشورهای آسیای میانه تا کنون ما شواهدی در دست نداریم که مخالفین مسلح را اونا تربیه بکنن یا از نگاه مالی یا تسلیحاتی اونا تمویل بکنن. این دو کشور خواستای بسیار مشخص دارن از ما. خواستای پاکستان ما در اینجا زیاد صحبت کردیم در گذشته، خواست ایران هم خواست مشروع دارن که مثلا موضوع مدیریت آبها است، موضوع موجودیت مثلا گروه های تندروی است که با ایران از نگاه ایدئولوژی و تفکر مذهبی مخالفت دارن. ما چطور میتونیم که خواستای از اونا را
تا اندازه برآورده بسازیم که اونا را قناعت چون حاصل بکنیم که خواستایشان میتونه که در یک حکومت مشروع در افغانستان در یک ثبات نسبی سیاسی و امنیتی به وجود بیاید. یکی از کارهای مشکل امی بوده، قسمی که آقای مرادیان گفت که ما نمیتونیم که تقاضای همگی را برآورده بسازیم، حداقل بتونیم تفکیک بکنیم که اولویت امنیتی بر ما چی است و خصوصا اولویت‌های سیاسی و از همه مهمتر موضوع اقتصادی است که تا زمانی که حکومت نتونه که از داخل افغانستان عواید را به دست بیاره که بتونه مصارف خود را بده، بازم ما دست ما به طرف یکی از این کشورها دراز می باشه و تا زمانی که ما دست ما به طرف این کشورها دراز باشه و خاطر کمک مادی بدون شک اونها خواستهای خود را بالای ما تمویل میکنن. یک موضوعی است که باید نخبگان سیاسی افغانستان بدون در نظر داشت گذشته و تفاوت‌های افکار سیاسی که داریم یا موضوعات در افغانستان موضوعات سیاسی زیادتر مانع از این شده که ما بتونیم بریم به طرف یک ثبات سیاسی، حداقل یک اجماع در داخل افغانستان با ایجاد بکنیم که مجزا از سیاست داخلی یک سیاست خارجیه که مهم نیست که کی در رأس سیاست می باشه، کدام حکومت، چون حکومت حال ما شما در دموکراسی هستیم هر 5 سال بعد تغییر میکنه، حداقل سیاست خارجی ما برای یک مدت طولانی خطوط بسیار واضح و شفاف. آقای میر، آیا این وابستگی اقتصادی افغانستان به کشورهای کلان جهان به اندازه است که به تعبیر آقای کرزی بشه گفت که افغانستان در حال حاضر آزادی نداره و سرنوشت افغانستان از طرف دیگرها تعیین میشه؟ خب اگر چنین باشه، حالا هر نقشی که به کابل داده شوه سمبولیک است دیگر. خب ببینید، ما شما تجربه از گذشته داریم. در گذشته قدرت‌های مهم جهان در افغانستان حضور نداشتند. دهه 90 عیسوی در افغانستان دهه جنگ‌های داخلی بود. گروه‌های مختلف را کشورهای همسایه می‌توانستند تمویل بکنند. اونا نمی‌توانستند که تمام گروه‌ها را یک کشور تمویل بکنند. حداقل با آمدن آمریکا و ناتو در افغانستان، کشورها توانستند که یک حکومت مرکزی را دوباره در افغانستان احیا بکنند و حکومت مرکزی را تمویل بکنند تا حکومت مرکزی بتونه که اتوریته خود را در تمام افغانستان بدون بر نظر داشت جنگ هایی که فعلا وجود داره حداقل اینا بتونن تامین بکنن. اما در نبود قدرت های مهم جهان ما پس میگردیم و کشورهای منطقه باز اونا میتونن که یک گروه یک جنار تامین بکنن، قسمی در گذشته کردن و او بر میگردن ما شما را پس دوباره به مو جنگ های داخلی دارد که ما شما شاهدش در دهه 90 بود. سپاسگزار. آقای مرادیان، حکومت افغانستان در این اواخر یک قیمت کلانی را پرداخت برای گفتگوهای مستقیم یا مذاکرات مستقیم با طالبان که رهایی سه عضو بلندپایه شبکه حقانی بود. آیا نیتی را می‌بینین در طالبان نسبت به گذشته یا تغییری را حداقل در موضع‌گیری طالبان که بیان بشینن به میز گفتگو؟ خب ببینید، در بین طالب‌ها باید چهره‌هایی باشند که واقعی بین باشند و اینکه کسانی باید باشند که از گذشته درس عبرت گرفته باشند و اینکه برای طالبان بسیار مشخص است که سرسختی و لجاجتی که اینا داشتن باعث شد که اینا امارت اسلامی از دست بدهند. بنابراین ما امیدوار هستیم که او چهره‌ای که شاید وجود داشته در بین طالبان واقعیت های جهان درک کنند، نه تنها واقعیت های افغانستان، و ما باید ببینند که در سوریه چه اتفاق می افتد، در جاهای دیگه چه اتفاقی افتاده است. بنابراین هوشمندانه و مسئولانه به مسائل نگاه کنند و لجاجت و سرسختی که در گذشته داشتند یک کمی باید تلطیف شده باشه. فقط یک نکته من می‌خوام بگم که اینا است که ما باید بسیار دقت کنیم که امو تهدید استراتژیک برای افغانستان پاکستان میباشد و ما نباید دیگر کشورها در کنار از ایران برای افغانستان تهدید استراتژیک نمیباشد. ما در جاهای استکاک‌های منافع داریم، اما تهدید استراتژیک برای ما پاکستان است، نه ایران و نه کشور دیگر. سپاسگزار از حضور آقای دکتر مرادیان و آقای میر در برنامه. بیننده های عزیز، از شما هم سپاسگزار هستم. خدا نگهدار.